امشب در 24 فرصت رو به پایان جمهوری اسلامی از نگاه مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی. رافائل گروسی میگه از سرگیری بازرسی از سایت‌های اتمی احتمال حملات جدید به ایران رو کاهش میده. خشم حاکمیت از روحانی بعد از پافشاری درباره لزوم مذاکره با آمریکا. خبرگزاری وابسته به سپاه میگه او از ترامپ پرروتره و مشاور قالیباف رئیس جمهوری سابق رو به ارسال سیگنال به اسرائیل متهم کرده. افزایش حضور نظامی آمریکا در کارائیب برای مقابله بیشتر با کارتل‌های مواد مخدر. فاکس نیوز میگه واشنگتن برای نابودی شبکه قاچاق ایران و حزب الله در ونزوئلا تلاش میکنه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی ساعتی پیش در نشست شورای حکام گفت وقت زیادی برای همکاری هسته‌ای با تهران نمونده و گفته امیدواره با از سرگیری بازرسی‌ها از سایت‌های اتمی جمهوری اسلامی امکان حمله نظامی مجدد به ایران کم بشه. رافائل گروسی گفته درباره وضعیت ذخایر غنی شده ایران بعد از جنگ 12 روزه و ادامه غنیسازی اطلاعات دقیقی نداره. Hello, DJ Kurusi. Hello. This is Ahmad Samadi from Iran International TV. Recently you mentioned that شما اشاره کردید که بازرسان IAEA میتونن به اصفهان در ماه جون برن، ولی خب این حملات همون روز اتفاق افتاد. سوال من این هست که چه اقداماتی برنامه‌ریزی شده که اونجا انجام بده؟ آیا اونجا در اون جاها غنی‌سازی انجام می‌شده یا چقدر شما مهمتر است آژانس فکر می‌کنه که ایران در هیچ جا غنی‌سازی رو انجام نمیده؟ من فکر می‌کنم که ما نمیتونیم خب اونجا حضور داشته باشیم. این جلوی من میگیره که من بخوام سوال شما رو پاسخ بدم. اونها همون روز سریع اعلام کردن، همونطور که بعد این کارو می‌کردن که ما درخواست بازرسی کردیم و خب این قرار بود که انجام بشه، ولی من فکر میکنم که ما نمیتونیم. خب من فکر میکنم که وقتی که شرایط عادی شد ما بتونیم بریم به اونجا سر بزنیم و خب این البته مسئله موضوع متفاوتی بود وقتی ما صحبت میکنیم در مورد برنامه اتمی صلح‌آمیز ایران و این بخشی از برنامه بود و ما نباید اینجا حدس و گمان زنی داشته باشیم. بنابراین من فکر نمی‌کنم که نمیتونم سوال شما رو پاسخ بدم و برای دومین قسمت سوال شما ما اطلاعات مشخصی نداریم در مورد اینکه تأسیسات جای دیگری که اونجا غنی‌سازی ممکنه که اونجا انجام می‌شده قبل از حملات در ماه جون. تشکر کنم از توجه شما. خود احمد صمدی هم که این سوال رو از رافائل گروسی پرسیده بود الان از وین با ماست. احمد، میدونم سوالای زیادی از مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی پرسیده شد در شرایطی که روابط آژانس و ایران در یکی از پیچیده‌ترین دورانش است و آقای گروسی میگه که اگر بازرسی‌ها دوباره شروع بشه احتمال حمله کم میشه. بله همینطور فرداد. باید اول اشاره بکنم به اینکه عقربه‌های ساعت و ثانیه‌ها حتی در وین و در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی به نفع جمهوری اسلامی جلو نمیره، مثل اون شمارش معکوسی که برای موضوع مکانیزم ماشه در جریان هستش در خصوص آژانس و همچنین روابط تهران و آژانس هم ما شاهد این هستیم که یک تنشی به وجود اومده و این تنش هم به نظر نمیاد که با مذاکرات دو طرف حل و فصل بشه. چند وقتی هستش که چند هفته‌ای هست در واقع باید بگم آژانس و تهران دارن مذاکره میکنن برای اینکه به یک چارچوب همکاری برسن، چرا که خب جمهوری اسلامی معتقده که آژانس و شخص آقای گروسی از عاملان اصلی حملات اسرائیل و آمریکا به تأسیسات هسته‌ای ایران بودن و به دنبال این هستن که یک بازتعریفی در روند همکاری آژانس و تهران ایجاد بشه. این در حالی که آقای گروسی امروز اعلام کرد که به هیچ عنوان آژانس نه اطلاعاتی رو از
برنامه هسته‌ای ایران در اختیار کشورهای ثالث قرار داده و نه اساساً قصد چنین کاری رو داشته و داره و کلاً آژانس کار فنی انجام میده و اگر در یک قید زمانی کوتاه تا چند روز آینده تهران و آژانس به یک چارچوب همکاری نرسند، خب این میتونه که چندان مناسب نباشه و به نظر میاد که آقای گروسی همچنان داره در لوای دیپلماسی یک هشداری رو به مقامات جمهوری اسلامی میده که نمیتونن این موضوع رو کش بدن، چون که سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی امروز اعلام کرد که 2 دور گفتگو انجام شده، در واقع نتایج گفتگوها به تهران منتقل شده و باید در اونجا روی این بحث و گفتگو بشه و بعد حالا برای مرحله بعدی تصمیم بگیریم که آقای گروسی رو رد میکنه و اساسا بر اساس اون پروتکل‌های آژانس و بر اساس پادمان‌ها آژانس نمیتونه که نظارتش بیش از 1 ماه خاموش بمونه در تأسیسات یک کشور. بر همین اساس هم می‌بینیم که این تنش‌ها داره افزایش پیدا می‌کنه. ضمن که خب حالا شنیدیم که قرار هست در این خصوص میانجیگری بکنند. خب مصری‌ها قرار هستش که در سفری که عباس عراقچی به تونس خواهد داشت یک دیدار بین او و آقای رافائل گروسی فردا ظاهراً قرار هستش که برگزار بکنن و این نشون میده که در واقع روابط آژانس و تهران در اون مسیر درست و مثبتی که آقای گروسی و به مقامات وزارت خارجه ایران ازش خبر میدن قرار نداره و باید که ظاهراً اقدامات دیگه انجام بشه. اما خب مسائل دیگه هم مطرح شده امروز، از جمله همین سوالی که مطرح کردیم. این سوال یک پیشینه‌ای داره. در واقع آقای گروسی گفته بود که مقامات جمهوری اسلامی، یعنی بذارید اینجوری بگم، من بهش گفتم که شما قرار بود که گفته بودید که قرار بود یک بازدیدی انجام بشه، همون لحظه که بازرسان رفتن بازرسی می‌خواستن برام بکنم حملات شروع شده. آقای گروسی میگه بله اونها به ما یک دفعه اعلام کردن که بله ما یه تأسیساتی داریم که اعلام نشده بوده ظاهراً و شما برید اونجا رو ببینید. و خب پرسیدیم که خب اون تأسیسات چه کاری انجام میدادن، چه فعالیتی اونجا انجام میشده، که آقای گروسی گفت نمیدونیم، برای اینکه ما اصلا هیچ اطلاعی نداشتیم و از جزء تأسیساتی بود که اعلام نشده بوده و بر همین اساس هم امیدواریم که بتونیم بریم به ایران و ببینیم که این تأسیسات چه کار میکردن و چه اتفاقاتی در اونجا میافتاد. در خصوص دیگر مسائل هم که حالا مربوط میشد به بحث این که آقای گروسی و آژانس در واقع چرا محکوم نکردن حملات آمریکا به ایران و اسرائیل به ایران و کشته شدن دانشمندان هستی، که آقای گروسی گفت اساسا وظیفه آژانس محکوم کردن نیست و ما کارمون کار فنی هستش و بهتره که اعتماد ایجاد بشه بین ایران و آژانس تا بتونن همکاری داشته باشن. ضمن که به یک نکته دیگه هم اشاره کردم خیلی جالب بود که آیا به ایران سفر می‌کنین؟ گفت نه، به ایران سفر نخواهد کرد و در واقع تا زمانی که اون اعتماد و اون چارچوب کلی کاری بین آژانس و تهران به وجود نیاد، سفر مدیر کل به ایران انجام نخواهد شد. و نکته آخری که الان می‌خوام بهش اشاره کنم اینه که خب ما طی فردا و پس فردا شاهد بررسی برنامه هسته ایران خواهیم بود، در حالی که مکانیزم ماشه هم داره عقربه‌های ساعت همینجوری داره معکوس میچرخه و به زمان 18 روز مونده به زمان اجرایی شدنش. بیانیه‌هایی که فردا و پس فردا احتمالاً بر علیه ایران صادر خواهد شد و اگر آقای گروسی و آقای عراقچی نتونن به یک چارچوب کلی برسن، میتونه که تا حدود زیادی تاثیر بذاره بر آینده تصمیم گیری هایی که آژانس خواهد داشت در خصوص مسئله ایران. ممنونم از تو همکارم محمد صمدی از وین اتریش با ما. مهرزاد بروجردی استاد علوم سیاسی در دانشگاه علم و فناوری میزوری هم از همین ایالت به ما پیوسته. آقای بروجردی، آقای گروسی به نظر همچنان سعی میکنه فراتر از سیاست و خیلی حرفه‌ای و دیپلماتیک در قامتش در ریاست آژانس بین‌المللی انرژی اتمی صحبت بکنه، اما دیوار بی‌اعتمادی بین آژانس و تهران فکر نمی‌کنم هیچ موقع تا این اندازه بلند بوده باشه. بله کاملا درسته. برای قابل درک بود که آقای گروسی با در نظر گرفتن اینکه 3 ماه از عدم حضور بازرسان در ایران میگذره، اینکه اطلاعات دقیق از میزان خسارت جنگ 12 روزه ندارن و توافقی هم در حال حاضر به وقوع نپیوسته، نگران هستن که این به کجا میرد. البته در صحبتشون ایشون اضافه کردن که یه پیشرفت‌هایی هم حاصل شده و هنوز زمانی برای مذاکره باقی هست، ولی واقعیتش اینه که ما در این لحظه از زمان از تهران نیازمند یک سری تصمیم گیری های
عاجل و خلاق هست که متاسفانه به نظر من تا به حال ما اینا رو نمی‌بینیم. حالا در پشت پرده چه خبر هست من اطلاعی ندارم، ولی ببینین 3 تا برخوردی که ایران کرده رو اگه بخوایم مد نظر داشته باشیم، به نظر من هیچ کدومشون راه به جایی نخواهم بود. یکی تلاشی که آقای عراقچی در مقاله دیروزشون در روزنامه گاردین انجام میدن که برای فاصله انداختن میان اروپا و امریکا باشه. یه بخشی از تاکتیک‌های قدیمی ایران هست، به نظر میاد تلاش بی‌حاصلی است، به جای راه نبرده. دوم، تهدیدهایی که از مجلس میشنویم راجع به خروج از NPT که خب میدونیم واقعا اگر به یک چنین امری دست بزنن به معنی انزوای سیاسی بیشتری برای ایران در سطح جهانی خواهد بود. و سوم، مسئله فعال شدن مکانیزم ماشه که بحث‌های اخلاقی و حقوقی مطرح کردن که جلوی فعال شدن این مسئله رو نمیگیره. ببینید من معتقدم که فعال شدن مکانیزم ماشه برای ایران یک فاجعه هست. یعنی این کلمه رو هم به دقت دارم استفاده میکنم. چرا؟ چون به معنی این هست که ایران در ذیل فصل 7 منشور ملل متحد قرار میگیره که به عنوان تهدیدی برای صلح و امنیت بین‌المللی ترقی میشه و هر زمانی کشورهایی در این رده قرار بگیره، مثل اونچنینی که لیبی و عراق قرار گرفتن، یک سری اقدامات الزام آور و اجتناب ناپذیر رو اعضای سازمان ملل باید نسبت به اون کشور انجام بدن و بنابراین یعنی ایران حتی توانایی ادعای حقوقی اعتراض کردن خودش رو هم از دست میده و میتونه سالها در این موقعیت فلج کننده اقتصادی و امنیتی بخواد باقی بمونه. به این بازگشتن تحریم‌های شورای امنیت اشاره کردید، اما خب یک زمانی در دوران احمدی نژاد ایران زیر همین تحریم‌ها بود و شاید اتفاقا اون موقع اعضای شورای امنیت سازمان ملل به خصوص اعضای دائمش انسجام بیشتری داشتن. الان می‌بینیم که روسیه و چین خب خیلی رویکرد متفاوتی دارن. همین هفته پیش پزشکیان در شانگهای بود. چقدر فکر می‌کنید که در عملیاتی شدن این تحریم‌ها ممکن اتفاقا روسیه و چین سنگ‌اندازی کنن؟ به نظر من این هم اگر دلگرمی تهران به حمایت روسیه و چین هست، چند تا سوال مهم باید از خودمون بپرسیم. آیا روسیه و چین در زمان جنگ 12 روزه کمک نظامی به ایران رو بیشتر کردن یا حتی عقب‌تر بریم قبل از اینکه این جنگ هم شروع بشه، تا چه حد این کشورها به ایران قبل از جنگ کمک کردن برای بروز کردن نیروهای نظامی خودش، به خصوص توان هوایی خودش؟ واقعا به اصطلاح چنگی به دل نمیزنه کمک این دو کشور. حالا از طرف دیگه بیایم این مسئله رو هم نگاه کنیم در رابطه با چین. میدونیم که چین و امارات متحده 2 تا شریک تجاری مهم ایران هستند. یعنی به عبارتی چین اگر نخواد نفت ایران رو بخره یا مقدارش رو کم بکنه، واقعا برای جمهوری اسلامی فاجعه خواهد شد، چون خریدار اصلی نفت اونها هست. حالا سوال این است که آیا واقعا حاضر خواهند شد در این وام‌فضا بیان و یه چنین کاری رو بکنن و مثلا برخلاف تحریم‌های سازمان ملل بخوان مقدار خرید نفتشون از ایران رو ادامه بدن به همین حدی که الان وجود داره یا نه؟ ممنونم از شما. مرزاد بروجردی، استاد علوم سیاسی در دانشگاه علم و فناوری میزوری. مهدی محمدی، مشاور محمد باقر قالیباف رئیس مجلس، با انتشار پستی در شبکه اکس حسن روحانی رو متهم کرده با صحبت‌هاش سیگنال‌هایی به نفع اسرائیل ارسال می‌کنه. در همین حال مهدی کوچکزاده، نماینده مجلس، هم با حمله به روحانی تحصیل او در بریتانیا در زمان مسئولیت‌های امنیتی رو زیر سوال برده و او رو مقصر سقوط هواپیمای اوکراینی دونسته و خواهان محاکمه شده. پیش از این انتقادها حسن روحانی بارها بر لزوم مذاکره با آمریکا برای حل مشکلات کشور و ضرورت احیای برجام تاکید کرده بود. جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی، به ما پیوسته. آقای رجبی، جنگ زرگری یا دعوای سیاسی بزرگ در داخل حاکمیت داره شروع میشه؟ درود بیکران. البته حسن روحانی الان داره کاری رو میکنه که جمهوری اسلامی هر وقت احساس سقوط میکنه، خطر سقوط میکنه، اون کار رو انجام میده. اونم چیه؟ لباس
مذاکره لباس آشتی رو میپوشن. اما به واقع این اتفاقی که داره میفته، یعنی حسن روحانی داره انجام میده، از چند بعد میشه دیدش. یه بعدش اینه که جنگ قدرت، بحث رهبری آینده است، بحث اینه که اونها واقعا احساس سقوط کردن. خب یک بحثش اینه که بالاخره این کسانی مثل حسن روحانی و اینها کسایی هستند که افراد امنیتی هستند، اینها یک شبکه امنیتی بزرگن. شما خب امروز حسن روحانی رو میبینیم که مثلا صحبت میکنه، یک سری حرفا رو میزنه، اما وقتی که به کارنامهش نگاه میکنیم میبینیم که اون ید طولایی داره توی اتفاقهایی که امروز افتاده، یعنی اون نقش به سزایی در این فضایی که امروز بوده. دیگه واقعا جای تکرار نیست، از آبان 98 بگیریم تا حتی تا دهه 60. اما به واقع من فکر میکنم این اون چیزی که الان مشهوده اینه که امثال حسن روحانی واقعا دارن احساس خطر میکنن به یک فضایی که دارن فکر میکنن که اگر مذاکره نشه، این کشتیه که غرق بشه، اونها هم نفر اصلی هن. اما عرض کردم اون نگاه به رهبری هم حسن روحانی هنوز در دلش داره. اگر کار بالا بگیره، آیا حسن روحانی عقبه حمایتی پارتی داره که بتونه بازی بکنه که سالم بیرون بیاد از این بحران؟ ببینید مثلا اینی که صحبت میکردم، من دیدم میگفتن مثلا قوه قضاییه بیاد جلو اینا، نه به این سمت نمیره که بخوان مثلا کاری با حسن روحانی بکنن، چون حسن روحانی همون خود آدمیه که آدم ساکت کنه. یعنی مثلا اینکه میگه حسن روحانی رو ساکت بکنن، نه، خودش اصلا آدم ساکت کنه، اما اون قدم قدرت نداره. این شخصیت امنیتی داره، زنجیره داره، شبکه داره. حسن روحانی از دهه 60 خب میدونیم اون در چه جاهایی بوده. در وزارت اطلاعات حسن روحانی و اصلاح طلبها قدرت بسیار زیادی دارن، اما اون قدرتش اون قدری نیست که حسن روحانی بخواهد به عنوان یک بازیگر مهم وارد بازی بشه. اصلا اصلاح طلبها همچین قدرتی ندارن، اما این قدرت، اون برگ‌های بازی اینقدر هست که حذف نشه. یعنی حذف قدرت و اون زنجیره و اطلاعاتش میتونه کمکش بکنه که حسن روحانی مثلا اتفاقی مثل خاتمی براش نیفته، ممنوع تصویر نشه اینها، اما اونقدر هم نیست که ما شاهد این باشیم که مثلا حسن روحانی بیاد جای هاشمی رفسنجانی رو بگیره یا بازیگر بزرگ بشه. نه اون وزنو داره، نه اون جایگاه داره. از اون برش حسن روحانی میشه گفتش که یک کسیه که حتی در ببین مثلا هاشمی رفسنجانی در بین روحانیون سنتی یک جایگاهی داشت، اما حسن روحانی این جایگاه هم نداره. از اون ور چون یک فردیه که خودش میشه گفت طراح سرکوب بوده، شخصیت سرکوبگری داره، این شخصیت اون هم باعث میشه که حسن روحانی نه در جایگاه مردمی ولو به اندازه کم، نه در روحانیون سنتی، نه در سپاه اون چنان قدرتی نباشه. بیشتر حسن روحانی داره روی یک باند اطلاعاتی، روی یک باند امنیتی داره حساب میکنه. این ادبیاتی که پیش گرفته، این مصالحه جویی که از اون میبینیم که درست بعد از پایان جنگ هم شروعش رو شاهد بودیم، به نظرتون ابتکار عمل خودش به تنهایی داره ساز متفاوتی مینوازه یا بخشی از پروژه حاکمیت هست، یعنی با چراغ سبز رهبریست داره نقش پلیس خوب و بد رو بازی میکنه؟ به واقع اینه که اگر در ظاهر اخبار و اینها نگاه بکنیم باید بگیم نه، نظر خودش همون برجام بوده اینا، اما من فضای فعلی رو میبینم که نه، یک تقسیم کاری شده. این شکلی نیست که مثلا علی خامنه‌ای بشینه بگه خب حسن روحانی امروز تو برو اینو بگو، اون بره اونو بگه، نه، اما داریم میبینیم یک فضایی داره داده میشه که بخواهند اینها دوباره شروع بکنن، بیان جلو، کارهای انجام بدن. انگار که علی خامنه‌ای دوباره میخواد یک مقدار فضا رو باز کنه که اینها نقش بپذیرن، به دلیل اینکه شخصیت علی خامنه‌ای اینه که گردن نگیره، میخواد خیلی کارهاشو قبول نکنه. پس اگر قرار باشه تسلیمی شکل بگیره، باز به یک دستکش مخملی نیاز داره، به یک نقابی نیاز داره، پزشکیانه اون نقابه رو نداره، اون وزنه رو نداره. پس اینجا میشه گفتش که به یک کسی مثل حسن روحانی، احتمالاً جواد ظریف، یک موجی از اینها راه میفته که من فکر میکنم این با خواست حاکمیت، اگر به درخواست حاکمیت نباشه، حتما با حمایت حاکمیت هست.
ممنونم از شما جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی. فاکس نیوز با اشاره به عملیات نظامی آمریکا در دریای کارائیب در هفته گذشته میگه واشنگتن تلاش‌هاش رو برای مقابله با شبکه قاچاق مواد مخدر ونزوئلا، ایران و حزب الله بیشتر کرده. در این عملیات 11 نفر در حمله به یک کشتی کشته شدند. بر اساس این گزارش ایران و حزب الله از ونزوئلا برای جابجایی کوکائین و پولشویی استفاده می‌کنند و تهران از همکاری با مادورو برای نفوذ در آمریکای لاتین بهره می‌بره. همکارم آرش علایی از کاخ سفید به ما پیوسته. آرش، به نظر میاد واشنگتن فعالیت این کارتل‌های مواد مخدر رو تهدید امنیتی جدی الان میدونه و نقش جمهوری اسلامی رو هم پررنگ. درسته، طبق این گزارش که حالا بخشیش توسط فاکس نیوز منتشر شده است، اما این گزارش‌هایی است که در طول چند روز گذشته ما دیدیم تکمیل شده پس از اینکه ایالات متحده حضور نظامی خودش در مجاورت آب‌های ونزوئلا افزایش داده. در طول 7-8 روز گذشته 8 ناو جنگی مختلف به همراه یک زیردریایی اتمی ارسال شدن به منطقه و بعد می‌بینیم فرانسوی‌ها هم اضافه شدن به این داستان. فرداد می‌بینیم که ناو شارل دوگل هم به منطقه، اونها هم به کارائیب اعزام شدن، با اینکه دولت فرانسه نگفته است که دقیقاً آیا قرار است در این مورد با آمریکایی‌ها همکاری بکند یا خیر. و داستان این است که دولت ترامپ باور دارد که این قاچاق مواد مخدری که از ونزوئلا صورت می‌گیرد، حالا در این مورد خاص در مورد کوکائین، ممکن است که فقط کار ونزوئلایی‌ها نباشد و اما یه حلقه‌های فراملی رو در بر می‌گیرد، برای اینکه این ماده مخدر شاید از کشورهای دیگری وارد ونزوئلا شد. اونجا برخی از باندهای قاچاق مواد مخدر که آمریکایی‌ها اون رو تروریست می‌دونن و گروه‌های تروریستی مثل حزب الله که اونجا توانایی‌های برای پولشویی دارن وارد کار می‌شوند و این مواد مخدر رو میگیرن، میارن در بازارهای مختلف میفروشن. در این مورد خاص فاکس نیوز میگوید که حزب الله توانایی‌هایی دارد برای اینکه بخواد پول رو از طریق آفریقا منتقل کند به ایران یا در همون دریای کارایی پولشویی‌های گسترده‌ای انجام بدهد و به عنوان یک بازوی مالی در واقع برای هم دولت مادورو و هم جمهوری اسلامی عمل بکند. و الان هم این طرحی که دولت آمریکا دارد اجرا می‌کند در موردی که حمله کند مستقیم به این قایق‌هایی که دولت آمریکا میگوید مواد مخدر حمل می‌کنند، برای اولین بار است در تاریخ آمریکا اتفاق می‌افتد. رویترز گزارش می‌دهد که تا حالا دولت آمریکا در هیچ جای دنیا نرفته بود به دنبال اینکه بخواهد مستقیما بکشد اون قاچاقچی‌های مواد مخدر رو. معمولاً در اینجور موارد می‌رفتن سعی می‌کردن اون قایق رو مصادره کنن، اون مواد مخدر رو بیارن بیرون به مردم نشون بدن. الان دولت آمریکا سیگنالش مشخص است. هر گروهی، هر سازمانی که به این گروه‌های مواد مخدر، به این گروه‌هایی که واضحاً بین‌المللی هستند کمک بکنن، دولت آمریکا واضحاً حاضر است به طور مستقیم به این گروه‌ها حمله کند. حالا در این مورد خاص گروه آراگوآ بوده است که فعلا یکی از قایق‌هاشون غرق شده توسط نیروی دریایی آمریکا. و آرش، احساس میکنم در سیاست خارجی همون قدری که شاید مثلا ویتکاف در موضوع جنگ اوکراین یا خاورمیانه آزادی عمل داره، ظاهرا خود مارکو روبیو هم الان آزادی عمل زیادی برای مقابله با این کارتل ها داره. بله، روز 2 سپتامبر نشریه ال پایس از اسپانیا یک مقاله مفصلی نوشته است. پشت سر اون هم FT فاینانشال تایمز یه مقاله‌ای نوشته است در مورد اینکه فاینانشال تایمز تیترش این بود صعود مارکو روبیو. ال پایس هم در مورد سفر مارکو روبیو به منطقه، به مکزیک، به اکوادور و اینکه آقای روبیو به خاطری که خودش خب قبلا سناتور بود، سناتور فلوریدا بود، چه سابقه طولانی دارد در مبارزه با مواد مخدر در فلوریدا، چه سابقه طولانی دارد مارکو روبیو در اینکه بخواد جلوی دولت مادورو بایستد در مقابله با سیستم دیکتاتوری از زمان هوگو چاوز تا مادورو، و بعد هم نگرانی هایی که دارد در مورد همکاری های بین المللی که حزب الله دارد با مادورو، همکاری هایی که جمهوری اسلامی دارد با ونزوئلایی ها، اینکه جمهوری اسلامی و دیگر گروه هایی که آمریکایی ها تروریستی میدونن میخواهند بیاین در حیات خلوت آمریکا در ونزوئلا و اونجا سعی کنند که جاپای محکمی پیدا کنند.
و الان تمام این گزارش‌ها مخصوصا اینکه آقای مارکو روبیو غیر از وزارت خارجه پست مشاور ارشد امنیت ملی رو دارد، به نظر میاد در طول چند روز گذشته اگر مصاحبه‌هاش رو گوش کرده باشید خیلی تندتر شده است. به شدت میتازد مارکو روبیو به دولت مادورو، به این گروه‌های تبهکار، به گروه‌های قاچاق مواد مخدر. آقای روبیو همین 2-3 روز پیش گفت بهترین راه مقابله با گروه‌های مواد مخدر غرق کردن کشتی‌ها و قایق‌هاشون است و باز شد بعضی از خبرنگارا که ازش سوال می‌کردن که خب پس روند قانونی چه می‌شود رو ایشون به خشم اومده گفت ما نمیتونیم اجازه بدیم صدها هزار شهروند آمریکایی به خاطر این مواد مخدر به قتل برسند و بخوایم به این جور افراد اجازه بدیم بیان از سیستم قضایی آمریکا استفاده کنند. بنابراین به نظر میاد که آقای ترامپ به نوعی چک سفید داده است به مارکو روبیو و اجازه میداد فعلا سیاست آمریکا در قبال آمریکای لاتین رو آقای مارکو روبیو پیش ببرد. ممنونم از آرش علای همکارم در کاخ سفید. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی هم از واشنگتن به ما پیوسته. آقای آرامش، نه اینکه موضوع مواد مخدر موضوعی جدی نیست که بسیار جدی است، به خصوص در ایالات متحده آمریکا و میدونیم ونزوئلا بالاخره نقش مهمی داره، اما این گزارش اخیر فاکس نیوز که بالاخره در گذشته هم اشارات مشابهی بوده نقش ایران و حزب الله رو خیلی پررنگ‌تر میکنه. آیا فکر میکنید یک موضوع جانبی و حاشیه‌ای هست در موضوع ونزوئلا یا واقعا یک تهدید بزرگ امنیت ملی میتونه برای آمریکا باشه؟ از صفحه بزرگتر شطرنج که نگاه میکنید مسئله مهمیه. بالاخره یکی از منابع تأمین مالی گروه های مختلفی که جمهوری اسلامی ازش حمایت میکنه همین پول قاچاق مواد مخدر بود. از زمان حتی اوباما هم این قضیه بود. اگر خاطرتون باشه اون موقع هم در حول و حوش برجام انتقاداتی میشد که بالاخره حزب الله از طریق آمریکای لاتین در رأس ونزوئلا، اون موقع هم رفیق شفیق احمدی نژاد هوگو شاوز اونجا رئیس جمهور بود. میدونید مادورو عملا جانشین اصول که بعد از آقای شاوز به ریاست جمهوری رسید، ولی اون موقع هم این صحبت ها بود و چیز جدیدی نیست. یک خطری هستش که هم ایالات متحده رو تهدید میکنه، هم یک خطر سه شاخه هست، نمیخوام بگم سه بعدی. یک شاخش در آمریکای لاتین هست که بالاخره از کارتل ها و اون مواد مخدری که به ایالات متحده میاد و باعث اون صدماتی که میشه در خاک ایالات متحده، ولی از اون طرف هم دو شاخه دیگه‌اش در خاورمیانه، یکی در تهران هستن، یکی در لبنان، هم در بیروت و هم در جنوب لبنان. و این نکته مهمی است. برگردیم سر قضیه این که آیا ایالات متحده اصلا این بحث استفاده از ارتش و نیروهای نظامی نه نیروهای انتظامی، معمولا مثلا مواد مخدر در ایالات متحده با استفاده از نیروهای انتظامی انجام میشد در سطح ایالتی یا سطح شهری توسط پلیس ایالتی، پلیس کلانتر یا شریف یا پلیس شهری که همون پلیس است، و در سطح فدرال هم دو تا آژانس اصلی که همون FBI که پلیس اصلی فدرال هست، اون که هم DEA Drug Enforcement Agency، سازمان موازی مواد مخدر. گهگاهی هم سازمان‌های دیگه مثل ATF و غیره و ذالک اینجا وارد قضیه می‌شدن. حتی در موقعی که اوج درگیری‌های کلمبیا بود در دهه 80 و 90 میلادی، باز اون DEA یا سازمان موازی مواد مخدر، سازمان فدرال، حتی دفتر دستک داشته در سفارتخانه‌های مختلف آمریکا، در بوگوتا کلمبیا، در لاپاز بولیویا، غیره و ذالک، و اونجا عملیات رو هدایت می‌کرده. ولی اینطور نیست که همیشه هم انتظامی بوده باشه. به دفعات مختلف، نه انقدر به صورت عیان، ولی در گذشته هم تیم‌های نیروهای ویژه گروه 1 دلتا از نیروی زمینی و هم نیروهای C-6 که از نیروی دریایی هستن، به اضافه نیروهای بهش میگن پارارسکیو، نیروهای ویژه نیروی هوایی، در این عملیات دخیل بودن. این ولی تک و توک بوده، اینطور نبوده که بیان مثلا با کشتی یا با هواپیما بمبارون کنن و موشک‌بارون کنن. حمله های بسیار شاید بگیم طبقه بندی شده، خبر کسی نداره، میرفتن میومدن، یا مثلا چند هزار هکتار مزرعه کوکائین آتش می‌زدن، میومدن یه سری آدم رو میگرفتن میآوردن. بیشتر دخالت یا حضور نظامی ایالات متحده در این عرصه مواد مخدر در آمریکای لاتین دادن مستشاری نظامی بود. بدون مستشار نظامی ایالات متحده در کلمبیا، در پرو، ارزن در بولیوی، تا موقعی که البته بولیوی حکومت نه زمان اوا مورالس ولی قبل و بعد اون، و کشورهای دیگه، حتی خود مکزیک بوده که اونها کمک بکنن به نیروهای هم نظامی و هم انتظامی کشور برای مقابله. یک نکته خیلی سریع عرض کنم.
آمده آقای ترامپ این سازمان‌های کارتل‌های مواد مخدر رو به عنوان گروه تروریستی ملقب کرده. دزیگنیشن، رده‌بندی اینها دیگه عوض شدن FTO، a Foreign Terrorist Organization، یک سازمان خارجی تروریستی. دیگه به عنوان یک سازمان تبهکار فقط قانون شکن حساب نمیشن. حالا منطق این که این درست است یا نیست، آیا واقعا یک سازمان یا کارتل مواد مخدر باید مثل حماس یا القاعده یا داعش یا نمیدونم گروه های تروریستی چپ قدیم، نمیدونم بایدرماین هاف یا مثلا گردان های سرخ، اینا یه همچین به قول معروف طبقه بندی داشته باشه، اون بحث شده. ولی حالا که رئیس جمهور اونها رو به عنوان یک گروه تروریستی لقب داده و خطاب میکنه، یک سری معادلات و قوانین بازی دیگه هم برای اونها در نظر گرفته شده. اینطور نیست که با اونها دیگه فقط مقابله پلیسی و انتظامی بشه. من میخوام شما رو برگردونم، چون میخوام خیلی عادلانه اینجا باشیم، برگردونم به نحوه برخورد مثلا آقای اوباما که در زمان ریاست جمهوریش با کسانی که همین FTO، هم شخص یا سازمانی که در گروه های تروریستی قرار می گرفتن. یادتون میاد آقای اوباما در اون 3 سال اول به اندازه 8 سال آقای بوش استفاده کرد از پهپاد برای کشتن تروریست های اسلامگرا، به خصوص در القاعده در مغرب، یعنی در شمال افریقا، و القاعده در شبه جزیره عربستان. حتی سیتیزن های آمریکا مثل آقای اولقی که بچهش ساززاده ساندیگو بود، خودش و اینا رو همه رو کشتن، ولی خب چون اونها به عنوان تروریست حساب می شدن و در لیست های تروریستی القاعده، طالبان و گروه های مختلفی که موقع بودن، ایالات متحده اصلا نمیگفت بیام نیرو بیارم اونجا، چرا خطر داره که سرباز یا ملوان یا ممافر شما رو بگیرن، سر ببرن، خدای نکرده گروگان بگیرن، هزار یک بلا سرش بیارن. ولی با یک پهپاد تقریبا مخفیانه خیلی راحت میتونه بره و همه اینها رو از بین ببره. پس میخوام بگم اگر اونهایی که میگن کار ترامپ الان اوکیه ولی با کار زمان اون موقع آقای اوباما مشکل دارن، این ببینید یک پارادوکسی هست دیگه. ولی اگه اونهایی که با کار اون موقع آقای اوباما مشکل نداشتن و الان میخوان به ترامپ ایراد بگیرن که این کارو داره میکنه، اون هم یک پارادوکس دیگه است. ولی موقعی که یک گروهی میره تو لیست FTO، معادلات و قوانین بازی هم دیگه براش عوض میشه. آقای آرامش، الان این ایالات متحده است که داره در مقابل گروه‌های تبهکار قاچاق مواد مخدر اقدامات این چنینی میکنه، ولی فراموش نکنیم بالاخره این خارج از قلمروی سرزمین اصلی ایالات متحده است، در آب‌های بین‌المللی در نزدیکی سواحل ونزوئلا. اگر این تبدیل به یک نرم بشه، تبدیل به یک رویه بین‌المللی بشه، چون بعد از به خصوص جنگ جهانی دوم یک عرف‌هایی رو جامعه جهانی پذیرفته، فردا اگر چینی‌ها هم بگن که فلان گروه تروریستی است و در مثلا سواحل میامی، قدرت چینی ها هم رو به افزایش شروع بکنن، یک گروه دیگر رو بخوام بمباران کنن، یه جمهوری اسلامی بگه فلان گروه تروریستی است در مثلا آبهای مدیترانه بخواد اونها رو بزنه، چقدر برای این امنیت دریایی پس از جنگ جهانی دوم میتونه مخاطره آمیز باشه؟ ببینید استثناءاتی بوده دیگه. اول اینکه شما میفرمایید درسته، یعنی یکی از خوبی های یک ابرقدرت مسئول، به ایالات متحده هم هزار یک انتقاد هست، ولی باز من خیلی خوشحالم و شاکر که بعد از جنگ جهانی دوم شوروی، اتحاد جماهیر شوروی یا جمهوری خلق چین یا جمهوری دموکراتیک مردم کره، اینا ابرقدرت اصلی نبودن، ایالات متحده بود و تا حد بسیار زیادی هم صلح رو در دنیا نگه داشت. این که الان یک همچین اتفاقی میفته، ببینید موقعی هم که اولقی رو در یمن میذاره آقای اوباما، در مرزهای ایالات متحده نبود. بخاطر همین میگه مثلا کاتگوری رو عوض کرده دیگه، نمیگه بیام گروه تبهکار، میگه گروه تروریستی. حالا چقدر این کاتگوری عوض کردن منطقی است یا منطقی نیست حرف جداست. من 2 تا بحث رو عرض کنم. یه بحث قانون بین‌الملل که خیلی همچی دقیق آن چیزی که به عنوان اینترنشنال لا یا قانون بین‌الملل، اونطوری که مثلا در قانون مدنی یا کیفری هر کشوری داریم، هم چیزی واقعا نداریم. من داریم سخت کنکاش کردن در قانون بین‌الملل. هیچ توهینی نمیخوام بکنم به اساتید و وکلایی که در این عرصه کار میکنن، نه، قانون بین‌الملل هست، ولی آن چیزی که فکر کنید برای هر موضوعی قانون بین‌الملل یک جوابی دارد، نه خیر، اینطوری اصلا. مهمتر کی میخواد این رو اجرا بکنه. مجری قوانین بین‌المللی معمولا اونهایی هستن که باش اوکی هستن، میمونه، یعنی ایالات متحده و متحدینش. در خیلی از این موارد هم ایالات متحده جایی که دوست داشته رو اعمال میکنه، جایی که دوست داشته رو اعمال نمیکنه. پس برگردیم سر مسئله دوم. پس مسئله قانونی بودن یا اخلاقی بودن یا اینجا حق با کیست بیان بیرون. در عرصه سیاست اون چیزی هم که خیلی مهمه، به اضافه اینکه حق با کیه، از اون مهمتر اینه که آیا شما قدرت گرفتن حقتون رو دارید یا ندارید. امیدوارم هیچ وقت هم به اینجا نرسه و نخواهد رسید که حالا چین بخواد بیاد در میامی همچین کاری بکنه، ولی چین میتونه بالاخره در همون حوالی دور و بر خودش یا کمی گسترده تر از اون
اقداماتی بکنه که خلاف میل ایالات متحده و در شکستن مستقیم اون عرف‌ها و قوانین بین‌الملل باشه. مثلا تایوان به خاطر ایالات متحده برای قدرت نظامی خودش آنچنان حفظ بکنه که اگر کشوری مثل چین همچین کاری بخواد بکنه بتونه باهاش مقابله بکنه. همونطوری که الان انقدر ما اصرار داریم برخلاف اون چیزی که راست تند و چپ تند میگه، راست تند به ما ربطی نداره و چپ تند ضد آمریکایی، آقا روسیه آمده اوکراین رو اشغال کرده، حالا اینکه نمیدونم ناتو فلان آمده اشغال کرده، الان یک موقعیت بزرگه که هم ارتش بزرگ روسیه رو اینجا بگیرید نگه دارید در این باتلاق تا جایی که میشه ازش بهش صدمه زد، به اضافه اینکه بزرگترین اشغال گرفتن زمین در اروپا بعد از جنگ جهانی دوم، بعد از اتفاقی که بعد از جنگ جهانی دوم افتاد که مقداری مرزها عوض شد، بعد از فروپاشی اتحاد جماهیر بود و فروپاشی یوگسلاوی بزرگ، یوگسلاوی 5 تا 6 جمهوری شد، شوروی هم 15 جمهوری، ولی هیچ کشوری نیامد زمین بگیره کشورگشایی بکنه مثل کار آقای پوتین. به خاطر این بحثا که شما میفهمید درسته، ولی اون چیزی که از همه مهمتره به نظر بنده در معادلات بین المللی، بله حق با کی هست و شما متحدانید که ولی چقدر قدرت دارید. بسیاری از انتقاداتی که با آقای ترامپ هم هست که اخیراً کارایی میکنه که امثال پوتین و ژی و کیم رو با هم میاره و همه رو بهشون مشروعیت میبخشه، اینه که تضعیف موضع ایالات متحده است. حرفای محکم میزنه خیلی موقع این آقا، ولی بعضی موقع در عمل کاری میکنه که دودش مستقیم میره توی چشم ایالات متحده. ولی آره من موافقم که باید ایالات متحده قدرتش رو حفظ بکنه و هیچ وقت اجازه نده که چین یا قدرت دیگه ای همچین کاری بخواد در دنیا بکنه. ممنونم از شما آرش آرامش عقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن. امیر موسوی رایزن فرهنگی پیشین جمهوری اسلامی در الجزایر و لبنان با انتشار پیامی در شبکه اکس میگه به عراق برگشته. پیشتر رسانه‌ها خبر ربوده شدن او در قاهره پایتخت مصر رو منتشر کرده بودند و ساعت پیش هم سخنگوی وزارت خارجه ایران خبر ناپدید شدنش رو تایید کرده بود. اسماعیل بقایی گفته بود تهران این موضوع رو از طریق دیپلماتیک پیگیری میکنه. موسوی به تازگی با پاسپورت عراقی وارد مصر شده بود و اخیراً به عنوان تحلیلگر مسائل خاورمیانه در شبکه‌های العالم، المیادین و الجزیره هم فعالیت داشت. علی صدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ماست. آقای صدزاده این موضوع زوایای تاریک زیادی داره. برداشت شما چه اتفاقی افتاده؟ همونقدر تاریکی که این شخصیت تاریکیه. ظاهراً ایشون نه تنها پاسپورت عراقی داره بلکه اصلا عراقیه. ایشون در نجف به دنیا آمده و عرب هست بیشتر تا ایرانی و همین علتم هست که به نام جمهوری اسلامی در خیلی از تلویزیون‌های عربی حضور پیدا میکنه و مثل یه عرب، اصلا عرب صحبت میکنه و از مواضع جمهوری اسلامی دفاع میکنه و ظاهراً در این چیزی که هم منتشر کرده گفته از سفارت‌های ایران به عراق تشکر میکنم. ظاهراً در مصر دستگیر شده، بعد از اقدامات دیپلماتیکی که ایران و عراق کردن تونستن نجاتش بدن. ولی این آقا یک کسی هست که در حقیقت باعث شد رابطه ایران با مراکش تعطیل بشه. در یه زمان ایشون نماینده فرهنگی الجزایر، نماینده فرهنگی ایران در الجزایر بود، سفارت ایران، و بعد اون زمانی که در الجزایر بود با پولیزاریو تماس گرفت، اون جنبش به اصطلاح آزادی بخش مراکشی که میخواد صحرای غربی رو جدا بکنه از مراکش و همین باعث شد و به اونها کمک میداد، کمک مالی میداد و حزب الله رو واداشته بود که بره و اونها تعلیم بده، چون به هر حال با لبنان هم خیلی رابطه داره و همین باعث شد که اصلا مراکش رابطش رو با ایران قطع کرد. الجزایر هم ایشون اصلا بیرون کرد از الجزایر. ایشون در سودان بوده، در همونطور گفتم عراق به دنیا آمده، در سوریه بوده، در لبنان بوده و مشاور وزیر به اصطلاح دفاع ایران هست در امور اون چیزی که بهش میگن محور مقاومت. یعنی خیلی خوب میشناسه این محور مقاومت جمهوری اسلامی. مدت‌ها هم در بلژیک فعالیت کرده. یک آدمی بسیار مرموز و جالب این هست که سفیر ایران هم گفته که ایشون پاسپورت عراقی داشته ولی ما از شهروندان ایران دفاع میکنیم. یعنی در حقیقت ما نمیدونیم ایشون ایرانی بوده، عراقی بوده و چرا سفارت ایران براش فعالیت کرد. ولی در حقیقت یکی از مهره‌های
اساسی جمهوری اسلامی هست در دنیای عرب و به همین علت هم هست که شما وقتی مصاحبه هاش رو میبینید خیلی هم به اصطلاح پرهیجان صحبت میکنه و میتونه استدلال بیاره و میتونه اون طرف رو به هر حال آچمز بکنه. خیلی خیلی قوی هست از نظر حضور تبلیغاتی و همین علت هم هست که برای جمهوری اسلامی خیلی آدم مهمی هست و مثل اینکه سعی کردن که آزادش بکنن و آزاد شده و برگشته دوباره به عراق. و ضمناً یه چیزم بگم که در تحریم‌های بین‌المللی هست، چون منابع بین‌المللی میدونن این چه کاره هست. و همین علت هم هست که من اولین یعنی اون ساعت اولی که خبر مفقود شدنش رو شنیدم احساس کردم که و این مسئله بود تو خبرگزاری‌ها که ظاهراً موساد این رو دزدیده. گفتن اگر موساد این رو دزدیده باشه چهره بسیار مهمی رو دزدیده، ولی ظاهراً چنین نبوده و مقامات مصری دستگیرش کردن. ممنونم از شما. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. حمله مسلحانه به یک اتوبوس مسافربری در اورشلیم حداقل 6 کشته و 22 زخمی به جا گذاشته. پلیس اسرائیل این حمله رو تروریستی توصیف کرده. وزارت خارجه اسپانیا گفته یکی از کشته شدگان شهروند اسپانیایی بوده. به گزارش پلیس 2 مهاجم این حمله هم کشته شدند. هنوز هویت مهاجمان اعلام نشده. حماس و جهاد اسلامی این حمله رو تحسین کردند اما مسئولیتی بر عهده نگرفتند. جزئیات بیشتر از همکارم اشکان صفایی در حیفا. حمله مسلحانه صبح دوشنبه در ورودی شمالی شهر اورشلیم که به کشته شدن 6 اسرائیلی منجر شد توسط 2 مهاجم جوان فلسطینی که از 2 روستا در کرانه باختری جایی بین رام الله و اورشلیم به این منطقه آمده بودند، با واکنش‌های بسیاری در اسرائیل و در سطح جهان روبرو شد. بیایید از واکنش‌ها در بیان فلسطینی‌ها آغاز کنیم، جایی که حماس و جهاد اسلامی از این حمله استقبال کردند اگرچه هیچ کدام مسئولیت اون رو نپذیرفتند. حماس در بیانیه‌ای که صادر کرد این حمله رو قهرمانانه توصیف کرد و گفت که این واکنشی طبیعی بوده به آنچه که در نوار غزه میگذره. اما از اون طرف دفتر رئیس تشکیلات خودگردان فلسطینی محمود عباس در یک اقدام کم سابقه این حمله رو فوراً میشه گفت تقریباً محکوم کرد، هرچند در بیانیه‌ای که صادر شده به صورت مشخص به خود این حمله اشاره نشده، اما هر گونه اقدام خشونت آمیز و کشتن افراد غیر نظامی رو دفتر محمود عباس محکوم کرده. در بین کشورهای عربی خب امارات متحده عربی فوراً بیانیه‌ای صادر کرد، این حمله رو به شدت محکوم کرد. امارات متحده عربی در بین کشورهای اروپایی و در واقع غربی اونها هم عمدتاً این حمله رو محکوم کردن، هرچند که در مواردی اما گذاشتن در محکومیت خودشون. سازمان ملل هم دبیر کلش، سخنگوی دبیر کلش این حمله رو محکوم کرد و نهایتاً اسپانیا هم در این وسط جالب هست، یکی از کشته شده ها شهروند اسپانیا بوده، اما نخست وزیر اسپانیا ساعتها بعد از انجام این حمله و وقتی که به شدت در توییتر وزیر خارجه اسرائیل از او انتقاد کرد، تازه بیانیه‌ای در همون توییتر صادر کرد و این حمله رو محکوم کرد. اشکان صفایی بود. قبل از پایان برنامه فرصت 1 دقیقه‌ای داریم تا برای لحظاتی به لندن بریم. ترمینال 4 فرودگاه هیترو از ساعتی پیش بسته شده. تصاویر زنده رو می‌بینید از هیترو. ساعت کمی بعد از 8 شب 8:12 به وقت محلی در لندن هست. به خاطر یک اتفاق غیرعادی در فرودگاه این ترمینال 4 فرودگاه هیترو که شرکت‌های بزرگی مثل ایر فرانس و اتحاد و قطر ایرویز معمولاً در اونجا مسافران رو پذیرش می‌کنن، به دلیل احتمال وجود مواد خطرناک تخلیه و بسته شده. تصاویری هم در شبکه‌های اجتماعی بعضی از مسافرانی که در لحظات قبل از تخلیه اونجا بودن منتشر کردن که نشون میده نیروهای امنیتی بریتانیا با لباسهای ویژه به ترمینال 4 آمدن. آتش نشانی لندن اعلام کرده که تیم‌های ویژه برای بررسی به محل اعزام شدن و همزمان بخش چکین این ترمینال فعلا به طور کامل بسته شده. هیترو در پستی در توییتر از همه مسافران خواسته که فعلا از سفر به این بخش از ترمینال 4 فرودگاه هیترو
ممانعت کنند. تا اطلاع بعدی این یکی از 5 ترمینال اصلی فرودگاه عمده لندن هیترو در غرب این شهر هست. اجازه بدید برنامه رو با همین تصاویر زنده از فرودگاه هیترو ترمینال 4 به پایان ببریم.